سلام دوستان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه نان خامه‌ای همراه شما هستم. نان خامه‌ای در لیست محبوب ترین شیرینی های دنیاست. این شیرینی در کشورهای مختلف به شکل‌های متنوع تولید میشه. در این کانال میتونید نمونه‌های متفاوت تهیه این شیرینی فوق‌العاده رو تماشا بفرمایید. قبل از تماشای ادامه این ویدیو، برای اینکه ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید، لطفاً روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید. اگر حاضر هستید طرز تهیه نان خامه‌ای رو تماشا کنید. ابتدا در ظرفی مناسب آب، شکر، نمک و کره رو روی حرارت قرار میدیم تا کره ذوب بشه و آب به جوش بیاد. پس از به جوش اومدن آب، ظرف رو از روی حرارت برمی‌داریم و آرد رو به یک باره اضافه می‌کنیم. مخلوط می‌کنیم تا آب و کره کاملا جذب آرد بشه. پس از حدود 1-2 دقیقه هم زدن و اطمینان از مخلوط شدن کامل آرد، ظرف رو روی شعله ملایم برمیگردونیم و بین 1 تا 3 دقیقه به اصطلاح داغ میزنیم. هم زدن رو تا جمع شدن خمیر در گوشه ظرف ادامه میدیم. خمیر رو به ظرف دیگه منتقل میکنیم و برای 15 تا 20 دقیقه اجازه میدیم از حرارتش کاسته بشه. 4 عدد تخم مرغ برابر با 200 گرم رو دونه دونه اضافه میکنیم و هر کدوم رو حدود 30 ثانیه تا 1 دقیقه مخلوط میکنیم تا جذب خمیر بشه. حتما باید به مقدار گرم تخم مرغ ها دقت داشته باشیم تا خمیر سفت یا شل نشه. پس از اضافه کردن تخم مرغ‌ها باید توجه کنیم که قوام خمیر به میزانی باشه که با بلند کردن همزن به شکل عدد 7 بمونه. سینی فر را حاضر می‌کنیم. روی کاغذ روغنی مقداری با برس آب می‌زنیم. خمیر رو به کیسه منتقل می‌کنیم و هر شکلی که دوست داشته باشین به صورت قنچه، کشیده یا هر طرحی که خودتون می‌پسندید میتونید به خمیر شکل بدید. من اینجا به شکل کلاسیک نانه‌های خامه‌ای کیسه رو به صورت عمود در دست گرفتم، به شکل قنچه‌ای حالت دادم. این خمیر در فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 25 دقیقه قرار میگیره. بعد از 25 دقیقه دمای فر بر روی 170 درجه تنظیم میشه و برای 10 دقیقه دیگه هم در فر میمونه. بنابر سلیقه دوست داشتم که نانهای من کمی برشته بشه. اگر شما دوست دارید میتونید 5 دقیقه زودتر از فر در بیارید. پس از پخت نانها رو به ظرف دیگه منتقل میکنیم تا از گرمای اونها کاسته بشه. داخل نانها رو با خامه فرم گرفته پر میکنیم و روی اونها رو هم با مقداری پودر قند تزیین میکنیم. نوش جان. امیدوارم شما هم نان خامه‌ای رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. اگر این دستور مورد توجه و استفادهتون قرار گرفت، خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و تجربیاتتون رو از نحوه پخت اون با من و دیگر دوستان به اشتراک بگذارید. همچنین اگر هنوز عضو این کانال نشدید، لطفاً روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که این ویدیو رو تا پایان تماشا کردید.